سلام، به کانال فرانسه با من خوش آمدید. امروز یک کتاب داستان سطح مبتدی براتون در نظر گرفتم که قسمتیش رو به زبان فرانسه و فارسی براتون میخونم. اسم کتاب هست La Nuit Blanche de Zoé. La Nuit Blanche اصطلاحی هست که وقتی شخصی خواسته یا ناخواسته شب رو نمیخوابه میگن یک شب سفید رو پشت سر گذاشته. Chapitre 1 قسمت اول زوئه fait du snowboard. زوئه ورزش اسنوبورد انجام میده. حالا اسنوبورد چیه؟ یه تخته‌ایه که ورزشکاران هر دو پای خود را روی اون قرار میدند و با استفاده از این وسیله روی برف سر میخورن. اسنوبورد از چوب اسکی پهن‌تره و قابلیت لغزش روی برف رو داره. Elsa, regarde. Zoé est en haut de la piste verte. On ne la voit presque pas. Elsa نگاه کن. زوئه تو قسمت سبز پیسته. تقریبا نمیبینیمش. قسمت سبز پیست اسکی قسمتیه که برای افراد مبتدیه. Tous ces vêtements sont blancs. Des vêtements blancs à la montagne, c'est dangereux. تمام لباسای سفیده. لباس سفید توی کوه خطرناکه. Mais pour une blonde, le blanc est très joli. اما برای کسی که پوست و موش روشنه لباس سفید خیلی خوشگله. Toutes les stars sont en blanc cette année. À Milan, à New York, à Paris. تمام ستاره ها امسال لباس سفید رو انتخاب کردن. توی میلان، نیویورک، پاریس. Vas-y, je te regarde. برو، من نگات میکنم. D'accord, j'y vais. Ok, رفتم. Elle y va? Non, elle n'y va pas. Si, elle y va. 1, 2, 3. بوم. 1, 2, 3. بوم. صدای افتادن. Comment est-ce possible? Même les enfants de 5 ans trouvent cette piste verte facile. چجوری ممکنه؟ حتی بچه های 5 سالم این پیست سبز رو آسون میبینن. Zoé, non. Zoé s'habille très bien, mais elle n'est pas très sportive. زوئه نه. زوئه خیلی خوب لباس میپوشه ولی خیلی ورزشکار نیست. Où est-elle? On ne la voit plus dans ce tous blanc. کجاست؟ ما تو تمام این سفیدی ها دیگه نمیبینیمش. زوئه زوئه Oui. Ça va? خوبی؟ Non. Je suis trop nulle. نول یه اصطلاحیه که وقتی کسی چیزی رو بلد نیست میگه. یعنی من هیچ کاری رو نمیتونم انجام بدم. من توانایی کافی برای انجام یک کاری رو ندارم. و زوئه اینجا میگه Je suis trop nulle. یعنی هیچ کار بلد نیستم انجام بدم. Tu n'es pas nulle. C'est ton premier jour de snowboard. تو بدون توانایی نیستی. اولین روزته که داری این ورزش اسنوبورد رو انجام میدی. C'est difficile pour tout le monde la première fois. برای همه سخت اولین بار. Mais tu vas voir après. C'est super. بعداً میبینی. عالیه. Elsa étude au collège sport-études de Modena. Chaque jour, elle fait du ski et du snowboard. Elsa توی مدرسه اسپورت اتود در مودان درس میخونه و هر روز اسکی انجام میده و اسنوبورد انجام میده. Sur une piste
c'est une championne. توی پیست اسکی اون یه قهرمانه. یه برنده است. Zoé l'écoute. Je m'habille bien et je suis jolie. Mais à la montagne, je tombe toujours. C'est horrible, pense-t-elle. زوئه گوش میکنه. با خودش فکر میکنه من خوشگلم، قشنگ لباس میپوشم. ولی توی کوه همش میافتم. و این خیلی بده. خیلی ترسناکه. C'est horrible. C'est mauvaise. خیلی بده. Chapitre 2 قسمت دوم Comme chien et chat مثل سگ و گربه Rémi, Karine et Thierry arrivent derrière Zoé. Rémi, Karine و تری پشت سر زوئه میرسن. Rémi est un champion de skate. Rémi قهرمان اسکیته. Le snowboard c'est presque comme le skate. snowboard تقریباً مثل اسکیته. Et Rémi va très vite sur les pistes. و Rémi روی پیست خیلی با سرعت میره. Qu'est-ce que tu fais dans la neige? demande-t-il à Zoé. Tu cherches ta montre? چی کار میکنی تو برفا؟ دنبال ساعتت میکردی؟ Rémi از زوئه میپرسه. Zoé porte une très belle montre en or, un cadeau de sa grand-mère. زوئه یه ساعت خیلی قشنگ طلا دستش کرده که یک کادو از طرف مادر بزرگشه. On ne fait pas du snowboard avec une montre en or. با یک ساعت طلا اسنوبورد انجام نمیدن. Les montres en or, c'est pour la ville, pour l'opéra, pas pour la montagne. ساعت طلا برای توی شهره، برای اپراست، نه برای کوه. Mais cette montre magnifique va très bien avec des vêtements blancs. اما این ساعت خیلی قشنگ با لباس سفید خیلی میاد. Je ne cherche pas ma montre. Je regarde la montagne et je rêve. دنبال ساعتم نمیگردم. دارم به کوه نگاه میکنم و آرزو میکنم. دو موا؟ آرزوی منو؟ Les filles ne rêvent pas de leur cousin. cousin در زبان فرانسه به پسر عمو، پسر عمه، پسر خاله، پسر دایی به همه اینا میگن کوزن. همونطور که به دختر خاله، دختر عمه، دختر عمو، دختر دایی میگن کوزین. پس کوزن برای پسر خاله، پسر دایی، پسر عمو و کوزین برای دختر خاله، دختر عمو، دختر دایی و دخترای فامیل نزدیک. حالا ما اینجا کوزن و پسر عمو معرفی میکنیم برای مثال. Les filles ne rêvent pas de leur cousin. Mon pauvre. دخترها آرزوی پسر عموشو نمی کنن. Mon pauvre. pauvre یعنی فقیر. ولی در زبان اصطلاح خیابانی فرانسه به بیچاره معنی میشه. بیچاره من. بیچاره. Je rêve d'un prince. pas d'un petit garçon stupide. یه شاهزاده رو آرزو میکنم. نه یه پسر کوچولوی احمق. stupide میشه احمق. Et ton prince, il est dans la neige? Vous allez avoir très froid cette nuit, ma pauvre. خیلی سردتون میشه امشب. Les autres rient. Rémi et Zoé sont comme chiens et chats. C'est marrant de les écouter.
بقیه میخندن. رمی و زوئه مثل سگ و گربن. با مزه است وقتی بهشون گوش میکنی. Je ne vais pas avoir froid de tout, répond Zoé. Dans mes rêves, il ne fait jamais froid. Ne cherche pas à comprendre. Tu es encore jeune. زوئه جواب میده سردم نمیشه. تو رویای من هیچ وقت سرد نیست. سعی نکن بفهمی. تو هنوز جوونی. Rémi a 11 ans. 2 ans de moins que Zoé. رمی 11 سالشه. 2 سال از زوئه کوچیک‌تره. Il déteste qu'elle lui parle comme une grande sœur. متنفره که اون باهاش مثل یک خواهر بزرگتر حرف میزنه. D'abord, ce n'est pas sa sœur. C'est sa cousine. Et puis, elle est nulle en sport. اولا که خواهرش نیست. دختر عموشه. C'est sa cousine. پس شد son cousin, sa cousine. دختر عموشه. Et puis, بعدشم elle est nulle en sport. توی ورزش بی تجربه است. توانایی نداره. Je suis jeune. Mais je ne suis pas toujours le nez dans la neige. Maintenant, je t'aide. حالا کمکت کنم. Non, merci beaucoup. Va t'amuser avec tes petits camarades. نه مرسی. برو با همکلاسیای کوچولوت خوش بگذرون. Quand Zoé est fatiguée, elle déteste les blagues de Rémi. Rémi ne sait pas s'arrêter. C'est un enfant. وقتی زوئه خسته است متنفر از جوک‌های رمی. رمی نمیدونه کی تمومش کنه. هنوز یه بچه است. Il est quelle heure? demande Karine. کارین میپرسه ساعت چنده؟ Zoé regarde sa belle montre en heure. Il répond il est 2 heures. زوئه به ساعت قشنگ تلاش نگاه میکنه و میگه ساعت 2. On se retrouve au collège dans 1 heure. یک ساعت دیگه همدیگه رو تو مدرسه ببینیم. Pourquoi? demande Terry. تری میپرسه چرا؟ En haletant, les pistes ferment à 16h30. هنوز وقت داریم. پیست ساعت 4:30 میبنده. Oui, mais Zoé et moi, on va acheter un gâteau pour Elsa. آره، اما من و زوئه میخوایم یک کیک برای السا بخریم. Ce soir, c'est l'anniversaire d'Elsa. امشب تولد الساست. Il y a une grande fête au collège. Toutes les amies sont invitées. یه جشن بزرگ تو مدرسه است و همه دوستام دعوتن. Bon, dit Terry. Nous, on continue à esquier. باشه. تری میگه باشه. ما ادامه میدیم به اسکی کردن. اسکیه. اسکیه فعل اسکی هست. اسکیه. Salut Zoé. Salut. فعلا زوئه. فعلا. Zoé, dit Rémi. رمی اسم زوئه رو صدا میکنه. Qu'est-ce qu'il y a encore? باز چیه؟ Ne reste pas trop longtemps dans la neige, d'accord? مدت زیادی تو برفا نمون باشه؟